عزیز سلام. امید که صحت و سلامت باشید. فرزانه غفوری هستم با برنامه مدیریت صنف بدون توسل به خشونت. موضوع مورد بحث امروز ما چگونه یک استاد موفق و بی‌نظیر باشیم. استادان گرامی، همواره شنیده ایم که اثر آموزش غیر مستقیم به مراتب بیشتر از آموزش مستقیم است. یعنی هر آنچه را که می خواهیم به شاگردان خود آموزش دهیم به گونه‌ای رفتار کنیم که آنها به صورت عملی از ما یاد بگیرند. مثلا اگر انتظار داریم که شاگردان به زمان صنف احترام بگذارند، ورود و خروج ها طبق ساعات صنف باشد، خودمان اولین فرد باشیم که به این مسئله عمل میکنیم. همیشه سر موقع و یا 5 دقیقه زودتر در صنف درسی حاضر باشیم. دیر آمدن و ناوقت رسیدن به صنف درسی را به صورت عملی به شاگردانمان یاد ندهیم. آنچه را که قرار است تدریس کنیم در موردش به بهترین شکل ممکن تحقیق و بررسی کرده و همه موضوعات موجود در آن مبحث را کاملا برای خود حل کنیم. استادان گرامی، در هر جلسه درسی به شاگردان خود برای سوال و جواب، بیان نظریات و دیدگاه‌هایشان فرصت بدهیم. رابطه ایمان با شاگردان با احترام، تعهد و محبت باشد. اولین چیزی که از یک استاد انتظار می رود تدریس مباحث مربوط به درس و نحو جامع و کامل است. اما در کنار این مسئله باید این را هم بدانیم که شاگردان تشنه رشد و پیشرفت هستند. پس خوب است همواره سعی کنیم نکات آموزشی جدید و مؤثر را در صنوف درسی خود داشته باشیم و خود را از شیوه‌های جدید آموزشی بی‌نیاز نگذاریم. آنچه در صنف درسی اتفاق می‌افتد، بازتاب رفتار، نحو برخورد و تدریس خودمان در صنف بدانیم و مطمئن باشیم میزان علاقمندی و تلاشی که ما به عنوان استاد در صنف از خود نشان می‌دهیم، در یک از شاگردان آن را خواهیم دید. استادان گرامی، موارد دیگری که به موفقیت شما می‌افزاید نحو ورود به صنف درسی. در موقع ورود به صنف درسی یکی از نخستین مواردی که توجه شاگردان را به شما جلب می‌کند نحو ورود شما به صنف درسی است. استادان گرامی، همیشه پر انرژی، بشاش و با یک لبخند وارد صنف شوید. تأثیر مثبت آن را تا آخر ساعت درسی در رویه و برخورد شاگردان خواهید دید. اما برعکس، اگر گرفته و یا بی انرژی باشید، شاگردان نیز دچار همین حالت خواهند شد. طرز برخورد. ما انسان‌ها به طور ذاتی به افرادی که خوش سخن هستند یا آداب معاشرت والاتری دارند بیشتر جذب می‌شویم. از این نکته برای افزایش محبوبیت خودتان استفاده کنید. پس نحو رفتار و برخوردتان و لحن سخن گفتن با شاگردان و حتی والدین آنها بسیار مهم است. کمک می‌کند قابل اعتمادتر باشید. توجه به تک تک شاگردان. یکی از نکاتی که شخصاً خیلی به آن معتقد هستم توجه به تک تک شاگردان است. چنانچه به فرد کمتر از بقیه توجه شود، این تصور ایجاد می شود که من مهم نیستم، پس درس نمی خوانم و کارخانگی را انجام نمی دهم. استاد هم متوجه نمی شود چون اصلا توجه به من ندارد. این مورد باعث می شود آن شاگرد رفته رفته از شما ناامید و از صنف درسیتان دلزده شود. توجه علاوه بر این که بر کیفیت تحصیل تاثیر می‌گذارد، بر اعتماد به نفس و شکلگیری شخصیت شاگردان هم مؤثر است. پس حتما به یک اندازه به همه شاگردان توجه و علاقه داشته باشید. تشویق و تحسین. تشویق و تحسین برای دانش آموزان بسیار مهم است. با آنها اعتماد به نفس می‌دهد و شما را محبوب‌تر می‌کند. استادان گرامی، فراموش نکنید که شما الگوی دانش آموزان خود هستید و شما استادان گرامی علاوه بر این که وظیفه آموزش را بر عهده دارید، در پرورش شاگردان خود نیز نقش دارید و برای استاد خوب بودن و داشتن صنف خوب نیاز دارید که حتی به کوچکترین جزئیات در مورد خود دقت کنید.
دوستای عزیز، این بود نکات چند در ارتباط بر این که چطور یک استاد خوب و بی‌نظیر باشیم تا صنف عاری از خشونت و شاگردان منظم داشته باشیم. امید که مفید واقع شود و تا برنامه بعدی همه شما را به خداوند یکتا می سپارم. اوقات خوب و خوش.